اگرچه که آخوندها در ماهیت یک فلاشبک تاریخی مجسم هستند، ولی پیشنهاد میکنم برای پی بردن به جریان ارتجاع و دجالیت مذهبی در تاریخ ایران که در واقع پشتوانه تاریخی بروز خمینی هست، به این چند فلاشبک کوتاه هم یه نگاهی بندازید. این شاه اسماعیل صفویه. شاه اسماعیل تو زمان خودش مخش خوب کار کرد. چرا؟ چون برای کسب وجه و مشروعیت اومد اول شیعه رو به عنوان مذهب رسمی کشور اعلام کرد، بعد یه سری ملای روزخون رو از این ور اونور جمع کرد دور خودش و یه جورای آخوندها رو در سلطنت شریک کرد. حتی اومد منصب قضا رو هم داد دست آخونده، یعنی یه آخوند کله گنده رو گذاشت قاضی القضات تا از این طریق پایه های قدرت صفوی رو محکم کنه. اینجوری برای دست دادن به هر جنایتی از آخوندها امضای شرعی میگرفت. نقش آخوندها در دوره صفوی یک نقطه عطف مهم در تاریخ شکل‌گیری این نهاد ارتجایی. از این نقطه بود که آخوندها نقش ویژه سیاسی معینی پیدا کردند و برخلاف روح مذهب شیعه که مذهب انتقال و اعتراض علیه برآورده نشدن حق هست، مبانی فقهی آخوندی رو در خدمت تحکیم پایه‌های ستمکاری و تبعیض دینی و زنستیزی و خونریزی قرار دادند. حالا بریم سراغ فلاشبک بعدی. فتحعلی‌شاه یکی از اون پادشاهان جبار و چپاولگر قاجاره که در موردش خیلی چیزا تاریخ نوشتن. این فتحعلی‌شاه از اونجایی که نه اعتبار داشت و نه مشروعیت و از اونجایی که همه اون و سایر شاهان قاجار رو به علت پیوندهای خانوادگیشون منتسب به مغول‌ها می‌دونستن، بنابراین رفت پادشاهی خودش رو به اذن و اجازه آخوندی به نام شیخ جعفر نجفی شروع کرد. یه آخوند مثل همین این شیخ جعفر هم اومد با فتحعلی‌شاه وارد یه معامله شد، یعنی گفت در ازای این اذن حکومت باید توی هر کدوم از نیروهای مسلح یه مؤذن وجود داشته باشه، بعدم هر لشکر یه امام جماعت داشته باشه که هفته یه بار برای قوای نظامی روزه بخونه. تمایل آخوندها برای بست قدرت حکومتی رو میبینیم. اگه خواستید میتونید داستان کامل اینی که گفتم رو تو کتاب تاریخ اجتماعی ایران نوشته سعید نفیسی بخونید. این آخوند ملا احمد نراقی هم، این یکی از اون اسلاف واقعی خمینی هم. فقط یه قلم در جریان جنگ های ایران و روس فتوا داد که مردم باید برن توی جبهه ها. این یعنی امداد رسونی به رژیم درمونده قاجار. این آخوند نراقی با چند تا آخوند مثل خودش نظریه رو نوشت که بر اساس اون اصلا قدرت سیاسی حق انحصاری ملا هاست. این یکی از همون استدلال هاییه که بعدها خمینی کلی بهش استناد کرد. شیخ فضل‌الله نوری هم که معرف حضور همه هست، پدر معنوی خمینی. آقا این دایناسور اصلا نوشتن قانون اساسی رو از بنیاد مخالف دین اسلام میدونست. میگفت رسیدگی به امور مردم از باب ولایت هست که در زمان غیبت امام زمان با فقیهان است نه نمایندگان مکلا. البته اراجیف و تئوری های متعفن این روباه پیر خیلی طولانی تر از اونی که بشه تو این وقت کم به اون پرداخت. فقط به این اشاره میکنیم و میگذاریم که جهت اطلاع اگه مشروعه شیخ فضل‌اللهی نبود، محمد علیچای قاجار عمرن هیچ سلاح دیگهی واسه حمله به مجلس نداشت. تو خود حدیث مفصل بخوان از این مجمل. این هم که نیاز به معرفی نداره. فکر کنم هیچ کس توی جهان نباشه که بنیانگذار ولایت فقیه رو نشناسه.
این خمینی در جریان به اصطلاح انقلاب سفید با حق رأی زنان مخالفت کرد. استدلال ارتجایش هم این بود که حق رأی به زنها باعث فتنه و فساد میشه. به این میگن مخالفت با شاه از موضع ارتجایی. بعد حالا همین دیده بدسرشت که برای دادن حق رأی به زنها گلو پاره میکرد، وقتی سفیر گلوله‌های مجاهدین و مبارزین سینه شب رو شکاف، ازش در نیومد یه فتوای جهاد بده، پاک خط خون گرفت. وقتی هم که رو موج قیام 15 خرداد سوا شد، همه طلبش از شاه سهم آخونده از قدرت. چیزی که شاهد بودیم فقط قطره چکانی از نقش آخوندها در تاریخ ایران بود. دیدیم که زر و زور و تزویر همواره سر یک سفره نشینند. دجالیت، عوام فریبی و برخورداری از قدرت مذهبی اصلی ترین حربه آخوندها برای انحراف افکار عمومی بود. حربه‌ای که تا اوایل دهه 40 هیچ کدوم از روشنفکران و جریان‌های به ظاهر مترقی توان رویارویی با اون رو نداشتند و قادر به مرزبندی با اون نبودند. اما در اوایل دهه 40 اتفاقی افتاد که پرداختن به اون موضوع برنامه بعدی ماست. فعلا خدا حافظ شما.